گرامی داشته 52مین سالگرد تأسیس سازمان مجاهدین خلق ایران. اوورسورواز 18 شهریور 1396. عجب روزی است امروز. من فکر می‌کردم ما در عرض یک هفته 3 تا عید داریم. الان فهمیدم که 4مین عیدم داشتیم. این اعیادمون رو اول برای آقای رضوی شیر همیشگیدار و خانم مریم رضوی رئیس جمهور شورای ملی مقاومت تبریک عرض میکنم. این اعیاد بزرگ را به تمام خلق قهرمان ایران که الان در زنجیرند تبریک میگم و نوید میدم که امیدوارم روزهای سختی به پایان میرسه. همونطوری که در عرض همین 1 سال گذشته ما شاهدشیم، روز به روز روشنایی رو بیشتر احساس میکنیم. این راهی که انتخاب کرده مجاهدین خلق راه خداست، راه آزادی مردمه. بنیانگذاران گفتن ما بنیان سازمانی را میذاریم که هر طوفانی بیاد، سیل بیاد، از جاش تکون نمیخوره. در عرض ببینین این 52 سال گذشته از این سازمان چه طوفان‌هایی اومده. یکیش از این طوفان‌ها اپورتونیستی چپنما بود. هر سازمانی بود صاف شده بود، رفته بود. ولی هیهات به برکت رهبری ببینین چه کار کرد. میخوام اینجا یه پرانتز باز کنم. افتخارات خودم رو و اون که از خداوند متعال اونقدر سپاسگزارم که بیش از 52 ساله زیر چتر این رهبری، زیر چتر مجاهدین خلق دارم نفس میکشم. همه چیزم رو مدیون اینا. ببینید به خداوندی خدا شرفم رو، هرچه داره ندارم رو، من مدیون این مجاهدینم. میخوام توی پرانتز بگم چگونه با اینها آشنا شدم. ببینین تا سال 1342 نهضت آزادی در ایران فعالیت داشت. من اون موقع خیلی جوان بودم، هوادار اینها بودم. هواداریم از سال 38 شروع شده بود. سال 1338 طالقانی اومده بود تبریز، اومد خونه ما 3 روز سخنرانی کرد. من تا اون روز از هیچ آخوندی یا همچون سخنرانی نشنیده بودم. در فرصت کوتاهی پرسیدم آقا شما چجوریه؟ تهران کجایین؟ فلان. خندید و گفت چطور مگه؟ گفتم هیچی، میخواستم آشنا بشم. گفت تهران میای؟ گفتم بعض وقتا چرا؟ گفت مسجد هدایت رو میشناسی؟ گفتم نه. گفت خیابان استانبول مسجد هدایت بپرس، بیا پیش من. من از اونجا با اینها آشنا شدم. یه مقداری کار میکردیم، نه به اون صورت مداوم. سال 42 من منتقل شدم تهران.
اون موقع اینها زندان بودن. میرفتم به ملاقاتشون. یه روز رفته بودم ملاقات، مهندس بازرگان گفت فلانی ببین مبارزه یک علمه، ما این علم را نداریم، برای خاطر همونه که کاری انجام ندادیم و الان پشت این میله هاییم. حالا واقعا اون موقع ما اینها که رفتن زندان فکر میکردیم که لااقل 30 سال مبارزه عقب افتاد، لااقل مایوس بودیم. چند روز بعد از اون بود، نمیدونم یه هفته 2 هفته، رفته بودم دوباره ملاقات. یکی از اونها که الان مرحوم شده به من گفت که موقع خداحافظی به من گفت که فلانی دوستاتو بیرون میبینی؟ گفتم منظورت کدوم است؟ گفت محمد حنیف رو میگم، سعید محسن رو میگم. خدا شاهده تا اون روز من با اونها از نزدیک به اون صورت آشنایی نداشتم، مخصوصا با سعید هیچ آشنایی نداشتم. گفتم میدونی آدرسی چیزی داری به من بدی؟ گفت تا اونجایی که من میدونم سعید محسن در وزارت کشور استخدام شده، ولی حنیف رو نمیدونم. من رفتم فردا صبح اول وقت رفتم وزارت کشور. اون موقع وزارت کشور در جلوبندک بود، پشت ساختمان رادیو وزارت کشور بود. رفتم تو، همینجور صاف رفتم، دیدم یه اتاقی بازه درش. نگاه کردم دیدم 2 تا جوان نشستن اونجا. برگشتم منو نگاه کردن، دیدم یه چی خنده ای کرد، لبخند زد. برگشت گفت که با چی کار داری؟ گفتم با سعید محسن. خندید و اومد بیرون. گفت چی کار داری؟ گفتم والا زندان آدرس شما را دادن، گفتم بیام ببینم با هم میتونیم کار کنیم اینا. گفت چرا؟ آدرس هم رو گرفت، گفت میام. فرداش بود یا پس فردا سعید محسن اومد پیش من. اولین ملاقات من با مجاهدین خلق از اونجا شروع شد. اولین افتخار من، سعادت من در زندگیم از اونجا شروع شد. اومد 1-2 ساعت با من صحبت کرد و به مبارزات گذشته اشاره کرد. گفت اونها رو باید گذاشت کنار. مبارزه همونی که مهندس بازرگان گفته بود ما نداریم، این همون اشاره کرد. گفت مبارزات قبلی دور یک دایره قدم زدن بود، مبارزه باید حرفه‌ای باشه. که بعد از حدود 1 هفته حنیف اومد. حنیف اومد، با اون حنیف هم یه مقدار صحبت کردیم اینا. از اونجا شروع شد. عجب سعادتی داشتم من. ولی یه چیزی رو میخوام بهتون بگم که به خداوندی خدا راست میگم. من اون موقع با تمام وجودم برای اینها ایمان داشتم، ولی باور نمی کردم که به اون زودی مجاهدین خلق به اینجا برسن. اون ضرباتی که مجاهدین خلق خوردن، فکر میکنم اونهایی که تو این جریان دست داشته باشن میفهمن، خوب میفهمن که اینا از بین میرفتن، ولی وایستادن. همون که گفتن آجرهایی میچینیم که اصلاً از بین نمیره، من اونها را با این سن سالم همه را لمس کردم. البته دوران اونها کوتاه بود، متاسفانه کوتاه بود، ولی بعد از اونها رهبر مقاومت ایران، شیر همیشه بیدار، من اولین دیدارم با آقای مسعود رجوی در زندان شماره 3 قصر بود. من از در که وارد زندان شدم دیدم که این ور اون ور تا ته ال بود، زندان ال بود. آقای مهدی سامع خوب فکر میکنم یادش باشه.
اون وقت صف کشیده بودن، مرسوم بود اونجا، زندانی تازه وارد که میومد آشنا بود فلان، دست میزدم بهش. دیدم دم در اولین فرد سردار بود. منو برد، گفت بیا بریم تو اتاق خودمون. منو برد، وارد اتاق شدم، اتاق شماره 8 بود. اون وقت 14 نفر بودن. از در وارد شدم، دیدم دست راست مجاهدینم، دست چپ فداییای خلق که بیژن ززانی و اینام اونجا بودن. من رفتم تو و اولین نفر رهبر مقاومت ایران مسعود رجوی بود. بغل دستش سردار بود. اون وقت من نشستم، اینا اولین صحبتی است که سردار با من کرد، گفت مسعود رو میشناسی؟ گفتم من از نزدیک ندیدم. اگر یه موقع خونه ما اومده باشه، من نه معرفی کردن، نه گفتن، نه اسمشو گفتن، نه فلان، من نمیشناسم. گفت این جای محمد حنیف نژاده. گفت حنیف خودش توصیه کرده، گفته بعد از من پرچم مجاهدین خلق و رهبری مجاهدین خلق دست توه. سردار قبل از اینکه وارد صحبت‌های دیگه بشیم، چند سال بود ندیده بودیم و اینها، کلی از مسعود رهبرمون تعریف کرد. اونقدر از ته دل از این آدم به خدا تعریف میکرد که من ندیده عاشقش شدم. و بعدها که در اونجا هم اتاق بودیم مدتها و من ناظر بودم که اعمال اینها رو، خدا شاهده، میدم بار پروردگار رو، با این سن سال حدود 26 یا 27 سالش بود، میگفتم بار پروردگار، این آدم با این سن سال این علم رو، اینها رو از کجا آوردین؟ این کیه؟ بعض وقتا از سردار میپرسیدم، گفت حالا چیزی ندیدی. این آخوندا، باور کنین این آخوندا یه موقع ربانی شیرازه مثلا اونجا بود، خیلی ها بودن، اون در رأسشون تقریبا بود. مسائلی از نهج البلاغه یا قرآن مطرح میشد، از اون چیزی میپرسیدن، میگفت آقا مسعود، آقا مسعود. هیچی، یک کلمه نمیگفت. حالا شما میگین که آخوند که بابا متواضع نمیشه، چجوری این حرفا رو میزنه؟ باور کنیم به خداوندی خدا، اینها تو حوزه ها اصلا و ابدا قرآن و نهج البلاغه جزو کتاب‌های درسیشون نبود. حالا شاید باور نکنین، باور کنین اینها به اینها رجوع نمی کردن. ببینین آیا قبل از طالقانی، ببینین از قرآن ما تفسیری که همه بتونن بخونن بفهمن چیه، چیزی داریم؟ یه تفسیری بود شما از اول تا آخر میخوندین یک کلمه نمیفهمیدین چی میگه. آخوندا اینن، آخوندا میگفتن علم تنها علم دین و علم بدنه، یعنی علم پزشکی. متوجهین؟ العلم العلمان، علم الادیان، علم الابدان. فقط اون علم مذهبیشونو که الان در عرض 38 سال دیدین، دنیا دیده که اینا از دین هیچی نمیفهمن غیر از کشتار غارت. برای خاطر اینکه اینها از نسب و از اولاد معاویه و یزید و ابن ملجم و اینها راه اونها را ادامه میدن. این آخوندهای مرتجع رو میگم. در مقابل اون موقع که اسلام دو شاخه شد، اسلام ناب محمدی
میرسه به حنیف نژاد و مسعود رضوی و مریم رضوی که راه حسین ابن علی و راه دین مبین اسلام رو اینها دارن ادامه میدن و قدم جای قدم اونها میذارن. اسلام واقعی همینه. بزرگترین کاری که تا امروز مجاهدین به عقیده من کردن اینه که اسلام مرتجع و اسلامی که گرد و غبار روشو گرفته بود پاک کردن، اسلام واقعی را به جهان نشون دادن. دیگه آخوند بعد این خواهید دید من مرده شما زنده. آخوند ارتجاعی از ایران و از اسلام به تدریج میره کنار. بزرگترین کار مجاهدین به عقیده من اینه. خیلی کار عظیمیه، خیلی کار عظیمیه. تا دنیا هست اینم هست. این راه ادامه خواهد یافت. خیلی چیزا از این خواهر مریم دیدین. الان 2 نفر قبل از من، این نسل سومه. به خدا من دهنم باز مونده بود. این چی میگه؟ این در چه مکتبی تربیت شده؟ کدوم مکتب بود اینها رو به اینجا رسونده؟ این همون مکتب واقعی اسلامه که مریم اینها رو تربیت کرده. خوشا به حالشون، خوشا به سعادتشون، خوشا به حال این ایران و منطقه. قربانتون. Mon admiration, c'est bien évidemment celle que l'on doit à un mouvement de résistance qui, durant 52 ans, et ce n'est pas fini, tient la dragée haute à l'un des régimes les plus dictatoriaux de la planète. 52 ans de résistance, c'est une performance inégalée dans le monde. استاندار ایو بونه در سخنانش مسیری را که مجاهدین طی 52 سال رزم و نبرد با 2 دیکتاتوری طی کرده اند ستود و گفت: من فقط آمده ام که تحسین و اعتمادم را نسبت به شما بیان کنم. تحسین به خاطر مسیری است که پیموده اید و اعتمادم به خاطر آن چیزی است که امروز در سال 2017 نمایندگی می کنید. آن هم در جهانی که آبستن تکانهای عمیق خواهد بود. استاندار ایو بونه افزود: Mon admiration, c'est bien évidemment celle que l'on doit à un mouvement de résistance qui, durant 52 ans, et ce n'est pas fini, tient la dragée haute à l'un des régimes les plus dictatoriaux de la planète. 52 ans de résistance, c'est une performance inégalée dans le monde. Peut-être les Irlandais peuvent-ils se prévaloir d'une opposition, mais qui n'était pas forcément sous forme de résistance, à la Grande-Bretagne, enfin à l'Angleterre. Mais en tout cas, je crois que cette faculté qu'a eu ce mouvement créé dans la ligne du docteur Mossadegh, dont il faut tout de même citer aujourd'hui le nom, car il est votre père à tous, il est notre père à tous, dans la ligne du docteur Mossadegh, par ces inconscients, quelque part, ces jeunes gens qui avaient beaucoup de maturité et auxquels, évidemment, appartenait Massoud Radjavi. Leur parcours est un parcours qui a été extrêmement difficile, aussi bien sous le régime du Shah, puisque l'essentiel des persécutions du régime du Shah se portait précisément sur les moudjahidines du peuple. Alors que les religieux pliés, composés avec le régime, les moudjahidines n'ont jamais rien accepté. Ils n'ont pas accepté de se renier quand les mollahs l'acceptaient déjà. Donc pendant toute cette période, qui est une période qu'il ne faut pas oublier parce que c'est la période fondatrice, les moudjahidines du peuple se sont déjà révélés comme une organisation
une organisation de très grande capacité. Et de très grande volonté parce que lorsque la révolution est survenue, il n'y avait plus potentiellement, et en tout cas dans l'esprit de ses dirigeants, que le mouvement islamiste qui était susceptible de reprendre le flambeau du pouvoir. Il n'en a rien été. Il faut bien noter qu'après le départ du Shah, Massoud Rajavi, et lui tout seul, enfin lui avec tous ses amis des Moudjahidines du peuple, a réussi la gageure en quelques mois de remettre sur pied une organisation structurée, une organisation responsable, une organisation combative, et qu'il est allé jusqu'à réunir plus d'un demi-million de personnes à Téhéran pour un meeting. Je ne pense pas qu'il y ait d'autres exemples dans notre histoire contemporaine d'une telle renaissance. Ensuite, évidemment, l'histoire a opposé, il a fallu que s'oppose évidemment en Iran, qui est la mère de toutes les civilisations, en tout cas de la nôtre. Il a fallu évidemment que s'opposent deux conceptions radicalement différentes du pouvoir. La conception la plus autocratique qui soit, je dis bien la plus autocratique parce que la constitution de la République islamique d'Iran et la doctrine du Velaya et Faqih sont l'antithèse parfaite des doctrines de Montesquieu qui m'arrive de relire de temps en temps le soir. Et alors que l'un, Montesquieu, prônait l'équilibre du pouvoir, la tolérance en particulier, la confusion du pouvoir est bien évidemment la règle que suit le régime islamique. Ce parcours, il a été difficile. Il a été rendu difficile par l'acharnement, la force et les moyens que le régime des mollahs a déployés pour mettre fin à l'organisation des Moudjahidines du peuple et au Conseil national de la résistance. Car ce fut, je crois, un trait de génie de Massoud Rajavi que de ne pas baser la totalité de ses efforts ou des efforts d'une contestation du pouvoir par l'organisation des Moudjahidines du peuple, mais que d'y associer un certain nombre d'autres mouvements, dont les Fédayines du peuple, mais il y en a d'autres, et de fédérer en quelque sorte toutes les oppositions au régime des mollahs. Donc ce régime des mollahs, il a mis énormément de moyens en œuvre. Il a pratiquement mis tous les moyens qu'un État peut posséder, surtout un État autocratique, il les a mis en œuvre pour balayer, pour disperser le Conseil national de la résistance, certes, mais d'abord, et peut-être surtout, ce qui en était l'organisation des Moudjahidines du peuple. Il l'a fait selon deux directions, à l'intérieur, par une répression dont malheureusement la comptabilité se fixe en dizaines, si ce n'est en centaines de milliers de morts, et d'autre part à l'extérieur par une politique de désinformation qui a malheureusement dans un premier temps connu un certain nombre de succès grâce à la naïveté, pour ne pas dire davantage, des pays occidentaux et en particulier des grandes démocraties occidentales. Et cette désinformation, elle a bien failli réussir, en particulier lorsque l'OMPI a été déclarée organisation terroriste par un certain nombre de pays, les États-Unis, l'Union européenne, le Canada. Donc, cette désinformation, elle a continué, elle continue, puisque de temps à autre, on nous ressort la fable de l'islam modéré, de l'islam iranien modéré, et qu'on nous ressort aussi la fable des présidents de l'Iran, plus libéraux les uns que les autres, mais qui cependant ne se privent pas de continuer la politique de répression à l'intérieur. Donc il faut avoir beaucoup d'admiration pour ce que vous avez fait. Un certain nombre d'entre vous ne sont plus tout jeunes.
Moi encore moins, le docteur Rajavi, comme moi, hein, on a le même âge. Exactement le même âge. Eh bien, les rangs, mais ce qui est tout à fait symptomatique, et j'y arrive maintenant, et c'est ce qui motive ma confiance, c'est que les rangs de l'organisation, loin de s'éclaircir, ne font que se garnir. Pourquoi ? Tout simplement parce que l'OMPI et le CNRI ont su rester des mouvements populaires. Ils sont populaires au sens où ils procèdent du peuple. Mao Tse-tung disait que les révolutionnaires ne pouvaient prospérer que s'ils nageaient comme des poissons dans l'eau, hein, au sein du peuple, bien évidemment. Eh bien, s'agissant de l'OMPI, elle donne effectivement la démonstration qu'un mouvement dont la contestation, dont l'origine de la contestation remonte à plus de 50 ans, peut continuer à vivre, à se prospérer. Tout à l'heure, nous évoquions avec le docteur Rajavi et Afshin Alavi, nous évoquons les 4 générations. Je souhaite qu'on n'arrive pas à 5, hein, je vous le dis tout de suite. Mais en tout cas, quel mouvement peut se prévaloir d'avoir et d'associer encore 4 générations dans une lutte aussi féroce contre un régime aussi inique et aussi barbare? C'est donc par cette communion entre l'OMPI et le peuple d'Iran que doit évidemment et que s'opère inéluctablement le transfert du pouvoir. Et cette communion, elle a un secret, elle a une recette que tout le monde connaît et que personne n'applique. Il s'appelle la démocratie. Je ne pense pas que la démocratie à l'occidental soit forcément la tarte à la crème. C'est la tarte à la crème de bien des discours de fin de journée ou de fin de banquet, mais je ne pense pas que ce soit la panacée universelle. Mais la démocratie, entendue dans le sens où elle traduit réellement les aspirations d'un peuple, hein, eh bien cette démocratie, c'est elle qui est le sang qui coule dans cette alliance entre tout un peuple, le peuple iranien, et toute une organisation, l'OMPI. Voilà. Tout simplement, bon anniversaire. J'étais il y a 2 jours à Chartres, dans le bureau du préfet Jean Moulin, qui fut, vous savez, le président du Conseil national de la résistance de la France dans des années évidemment terribles. Et je me souvenais à cette occasion, c'était un homme de grand caractère et d'un immense courage, comme l'ont été les 3 premiers dirigeants martyrs de l'OMPI et comme votre frère, docteur. Et je me souvenais à ce moment-là d'une définition du révolutionnaire qu'a donné un de mes compatriotes beaucerons, Charles Péguy. Et Charles Péguy disait qu'être révolutionnaire, c'est se mêler frénétiquement de ce qui ne vous regarde pas. Alors, s'agissant de l'OMPI, elle se mêle effectivement frénétiquement, non pas de ce qui ne la regarde pas, mais de ce qui la regarde profondément, qui sont l'indépendance et la liberté de notre ami l'Iran. Merci. Forcément, le soleil se lève un jour, et maintenant, vous avez été accueillis à bras ouverts en Albanie. Je m'en félicite, j'espère un jour aller voir nos camarades là-bas. En tout cas, cette fois, ils sont en paix, dans un pays chaleureux. Et donc, voilà, pour les 52 années à venir, vous avez une route toute tracée. پیر ورسی رئیس حقوق بشر نوین فرانسه
در سخنان خود ضمن گرامی داشته 52مین سالگرد بنیانگذاری سازمان مجاهدین، پایداری پرشکوه و انتقال پیروزمند مجاهدین را تبریک گفت و تأکید کرد اکنون طلوع خورشید فرا رسیده و من از این بابت تبریک میگویم و امیدوارم که رفقای شما را در آنجا ببینم. به نظر می رسد برای 52 سال آینده مسیر شما هموار شده است. رئیس حقوق بشر نوین فرانسه با ستایش پایداری و مقاومت دیرپای مجاهدین در برابر دو دیکتاتوری به ویژه استبداد مذهبی افزود مقاومت فرانسه فقط 4-5 سال طول کشید، اما مبارزه سازمان مجاهدین با دو دیکتاتوری 52 سال است بیوقفه ادامه دارد. پیر برسی سپس با یادآوری خاطراتی از کودتای 17 ژوئن و فعالیت‌هایی که برای مقابله با آن صورت گرفت، سرفصل‌هایی را که در سالهای اخیر مجاهدین و مقاومت ایران پشت سر گذاشتند یادآوری کرد و گفت: Nous avons quand même vécu des épisodes douloureux qui ont été rappelés. La mise des Moudjahidines dans la liste des terroristes. Je me souviens ce long combat pour faire sortir les Moudjahidines de la liste des terroristes. Et puis Ashraf, la douleur que nous avons eue chaque fois que nous apprenions une attaque contre Ashraf qui provoquait des morts par dizaines. Bon, nous avons vécu le transfert à Liberty, qui portait mal son nom, comme on le sait, et où les réfugiés, les Moudjahidines, ont été encore une fois attaqués. Enfin, forcément, le soleil se lève un jour, et maintenant, vous avez été accueillis à bras ouverts en Albanie. Je m'en félicite. J'espère un jour aller voir nos camarades là-bas. En tout cas, cette fois, ils sont en paix dans un pays chaleureux. Et donc, voilà, pour les 52 années à venir, vous avez une route toute tracée. Je vous remercie et félicitations. Et le succès qui n'a pas été mentionné peut-être, c'est quand on est une force d'opposition, de pouvoir garder l'unité solide et dure pendant 52 ans, c'est presque un miracle. شیخ زاهو مسکین رئیس مشترک کمیته مسلمانان فرانسه علیه بنیادگرایی و برای حقوق بشر با تبریک سالگرد تأسیس سازمان مجاهدین، پایداری 52 ساله مجاهدین را در برابر همه توطئه‌ها و سرکوب وحشیانه دیکتاتوری معجزه‌آسا توصیف کرد و گفت: Et le succès qui n'a pas été mentionné peut-être, c'est quand on est une force d'opposition, de pouvoir garder l'unité solide et dure pendant 52 ans, c'est presque un miracle. Donc, mes salutations aussi pour cette unité de la résistance. Vous avez le droit de demander un pays libre, un pays démocratique. Et je viens d'une autre planète. Je ne viens pas de la planète de la politique, je viens de la planète de la religion pour renforcer votre action. Parce que donc, je suis spécialiste de la religion musulmane depuis 1975. J'ai lu le Coran dans tous les sens. Je suis spécialiste de la tradition du prophète depuis 1979. Je n'ai jamais vu rien qui approuve cette wilayat al-faqih ou que le pouvoir politique doit être aux mains de gens sacrés qui ont leur mot et le peuple n'a pas son mot à dire. C'est impossible. On a besoin d'un Iran libre pour l'Iran, pour ses peuples. Mais toute la région a besoin que ça change en Iran. Donc, votre liberté est la nôtre. Votre combat est le nôtre. Si on vous félicite, c'est pour vous et c'est pour nous et c'est pour toute l'humanité qui a besoin de se débarrasser des dangers futurs. Et merci.
Soyez assurés, donc, comme je l'ai dit un jour à Mariam Radjavi, que ce n'est pas un service que nous vous rendons, mais en tant que musulmans français, c'est bien un devoir auquel nous ne pouvons nous dérober, nous échapper. دکتر عبدالرحیم کزباری با تاکید بر حمایت مسلمانان فرانسوی از مجاهدین گفت شما کار عظیمی را در عرض بیش از نیم قرن انجام دادید. انتخاب خواهرمان زهرا مریخی برای فردای ایران پیام و نوید خوش به همراه دارد. میخواهم بگویم که چقدر از اینکه شما را از 20 سال پیش شناختم خوشحالم و این هم برای من یک سالگرد است. دکتر عبدالرحیم کزباری افزود Pour nous, il y a en tous les cas une ligne qui est claire, c'est celle des Moujahidine Khalq, c'est celle de l'OMPI et celle, comme vous l'avez rappelé tous tout à l'heure, celle de Mas'oud et Mariam Radjavi. C'est la ligne qu'ils ont tracée donc depuis plus d'un demi-siècle et nous devons rester tous unis autour d'eux, nous citoyens du monde, afin de défendre à nouveau la justice sur cette terre et la liberté des peuples. D'ailleurs, je veux vous dire aussi qu'en tant que musulmans français, nous partageons avec eux, avec vous, chers frères et sœurs, une même pensée progressiste de l'islam. C'est pourquoi je veux que vous soyez assurés que votre résistance énergique face à la barbarie depuis une si longue date bénéficiera toujours de notre soutien, sans relâche, jusqu'à la victoire finale. Soyez assurés, donc, comme je l'ai dit un jour à Mariam Radjavi, que ce n'est pas un service que nous vous rendons, mais en tant que musulmans français, c'est bien un devoir auquel nous ne pouvons nous dérober, nous échapper. Heureuse donc année 2017 qui voit votre résistance, votre combat et votre idéologie toujours vivace, élevés haut et fiers face à la barbarie. Honneur à ceux qui n'ont ménagé aucun moyen, n'ont refusé aucun combat, ni aucun sacrifice pour parvenir à ce bilan. Comme vous l'avez rappelé plusieurs reprises, impressionnant et pour nous en tous les cas, digne d'un grand exemple. Vous êtes pour nous un modèle. Je vous souhaite donc à toutes et à toutes, au peuple iranien, à vous, sœurs et frères à Tirana en Albanie, une heureuse célébration de cette 52e année de résistance et d'un combat donc unique au monde et pour le monde. Merci à tous. Félicitations. Dans les circonstances plus tragiques, vous êtes toujours là. Vous êtes une leçon pour votre pays, mais vous êtes aussi une leçon pour tout le monde. پائولو کازاکا تجربه مجاهدین را درس پایداری در سخت‌ترین شرایط توصیف کرد و گفت: Chers amis, je suis absolument ravi d'être ici, invité par vous, bien que je ne suis pas iranien, bien que je ne suis pas musulman. C'est tout à fait vrai que ma vie, ces dernières 17 ans, m'ont rapproché d'une façon qui tourne ma vie inséparable de la vôtre. Et j'étais là pour souvenir les victimes du massacre du 1er septembre, que, comme vous savez, c'est célébré à Tirana. Et je suis ici pour la célébration de ce 52e anniversaire de votre organisation, pour saluer l'organisation, pour saluer votre secrétaire général, votre vitalité, votre capacité à jamais désister, dans les jours plus sombres, dans les circonstances plus tragiques, vous êtes toujours là. Vous êtes une leçon pour votre pays, mais vous êtes aussi une leçon pour tout le monde. Vous montrez comme une idée, une croyance dont les valeurs humaines peuvent soulever montagne, peuvent faire des choses qu'on croirait impossibles. Et donc, c'est pour ça que je suis absolument certain que vous allez réussir. Vous allez débarrasser votre peuple de ce régime tyrannique. Et pas seulement votre peuple, mais toute la région et tout le monde
de ce régime qui a montré comme les choses sont plus compliquées qu'on pourrait y penser. Moi, j'étais, disons, réveillé par, disons, la question iranienne à ce temps-là, quand j'étais beaucoup plus jeune. J'étais un gauchiste à ce temps-là, et ça m'a fait comprendre que ma capacité à comprendre le monde devrait vraiment changer totalement, surtout quand j'ai connu des réfugiés iraniens. Et c'est pour ça que quand je me suis trouvé au Parlement européen, la première chose, disons, quand j'ai trouvé des gens qui venaient de l'opposition iranienne, Firuz, c'était une des premières personnes, j'étais absolument merveillé par l'opportunité de connaître ce qui se passait, de me mettre à jour sur ce phénomène que je trouvais qui m'avait beaucoup bouleversé. Et donc, c'était un voyage assez long qui m'a fait aller à Ashraf plusieurs fois, qui m'a fait voir, connaître profondément et suivre des gens comme Mohamed Mouadessine, qui m'a beaucoup influencé, d'autres gens même qui ne sont pas iraniens non plus, mais qui m'ont influencé énormément. Yves Bonnet, par exemple, il est ici, je pourrais jamais m'imaginer sans lui, sans le savoir, sans son exemple, sans son expérience. J'ai beaucoup appris avec vous. Je vous remercie beaucoup. Et c'est le temps de le faire. Comme Hossein Madani. Hossein Madani, je pense toujours à lui. C'est dès le premier jour qu'il m'a vu, c'était absolument extraordinaire ce qu'il était capable de faire. Nous sommes ici en 2017 dans des circonstances nouvelles. Je crois que le chemin, comme toujours, n'est pas à sens unique, n'est pas, disons, fait de choses qui soient simples. Je crois que personne ne pourrait dire quand est-ce que ça va se passer, mais je voudrais vous dire, yeux dans les yeux, je suis absolument certain, vous allez réussir, vous allez nous libérer. Et pour ça, je crois que nous devons être très remerciants pour ça, pour tout votre courage, pour votre persistance. Et toujours que je puisse être là pour faire mon petit travail, quelque chose de positif, n'hésitez pas, c'est un très grand honneur de me trouver ici avec vous. با سلام به مهمان عزیز که تشریف آوردن و سلام و درود به فرزندان مجاهدم. سلام و درود به مسعود مریم عزیزم. 52مین سالگرد تأسیس سازمان را به مسعود مریم تبریک میگم. و به تمام فرزندان مجاهدم تبریک میگم. و معرفی دختر عزیزم خواهر زهرا میرخی به مسئول اول سازمان تبریک میگم. انشاءالله که سال خوبی باشه. این مسئولیت سرنگونی است. انشاءالله من اسمش گذاشتم مسئولیت سرنگونی. و همچنین به مادرای شهدا چه در داخل چه در خارج تبریک میگم این مسئولیت اول سازمان مجاهدین را. مادرای مجاهد با هم دیگه رفت آمد داشته باشین، خونه هم دیگه برین، نقل و شیرینی با هم دیگه تعارف کنیم، سر مزار شهداتان برین، اگر پیدا کردین، اگر پیدا نکردین سر مزار جمعی شهدا برین، نقل و شیرینی بذارین، نترسین. هیچ کس با شما هیچ کاری نمیتونه با شما بکنه. شما مراسم بگین، فکر نکنه که فرزندان
مردن رو تمام شد. نه، زنده هستن. من توی مراسم صفی از شهدا دیدم. از 120,000 شهید که خودم 3 تا از بچه‌ام تو 120,000 شهید هستن. یکی از بچه‌ام هم توی 30,000 گل سرخ شهید شده هستن. جلو این صف حنیف کبیر، سعید محسن، علی اصغر بدیزادگان دیدم. صف در سر داشتن، توی صف بودن. تمام شهدا پشت سر سعید محسن حرکت میکردن. ای مادر شهدا، فکر نکنیم بچه‌هاتون شهید شدن تمام شد. هستن، زنده هستن، تو غم و شادی ما شرکت دارن. باید افتخار کنیم خداوند چنین فرزندانی به شما داده. من تا آخرین قدم، تا آخرین نفس، تا آخرین قطره خونم در این مسیر ثابت قدم هستم. هر جا که بچه‌ام باشن، پا به پای بچه‌ام حرکت میکنم. رژیم فکر کرد که بچه‌مو تو عراق میکشه و تمام شد. نه، مجاهدین از بین برو نیستن. درخت شجره طیبه هستن، رشد میکنن، هر روز بالاتر، شاخشون به بالاتر میرسه. انا اعطینا کل کوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر. مجاهدین چشم کوثر هم میجوشن میان بالا، ولی ابتر تویی که دنبالشی نداری، به زودی سرنگون خواهی شد. درود به مسعود مریم که چنین گلایی پرورش داده. من افتخار میکنم به تک تک فرزندان مجاهدم. ای مادر شهدا، فرزندان شما گلای سرسبد ایران هستند. ای خامنه‌ای، انشالله به زودی خواهیم آمد. ریش شما آخونده را از روی زمین خواهیم کند. درود به مسعود مریم که چنین گلایی پرورش داد. افتخار میکنم که توی مسیح هستم. باعث افتخار من است. فکر نکنید من پیر شدم و قلبم جوانه. با درود به تک تک فرزندان مجاهدم به خدا میسپارم. خدمت همه شما سلام عرض میکنم. خیلی خوشحالم که این فرصت رو دارم که باهاتون چند کلامی صحبت کنم. قبل از هر چیز میخواستم سالگرد تأسیس سازمان رو به همه شما تبریک بگم. 52 سال افتخار، 52 سال شکوه و همچنین انتخاب خواهر مجاهد زهرا مریخی رو به عنوان مسئول اول سازمان. میخواستم صحبتامو با نامه‌ای از سعید محسن به خواهرش شروع کنم. او می‌نویسد: میخواهم با تو سخن از دنیایی بگویم که شاید در آن از همه جا سخن گفته باشم. از دنیایی که انسانها به خاطر سکه‌های زر و نقره شکم نمی‌درند و به خاطر خودکامگی و خودخواهی انسانها را به قید بندگی مقید نمی‌سازند. دنیایی که هوس‌ها بر انسانها حکومت نمی‌کند، عشق‌ها به هوس‌ها آلوده نمی‌شود و زیبایی طبیعت را مصنوعات بشری محو نمی‌کند. کاخ ستمگران و ثروتمندان سنگدل دل یتیمان گرسنه را آزرده نمی‌سازد. انسان‌ها در نهاد واقعی متجلی می‌شوند، نه گرگی در لباس میش. می‌دانی آزادی و مساوات و برابری تمام مزایای جاهلیت را محکوم می‌کند. دنیایی که انسان‌ها به همدیگر به چشم انسانیت می‌نگرند، نه چاپاولگری و غارتگری که چنگیزی را در لباس تمدن جلوه می‌دهد. مرزهای اقتصادی مشخص می‌کنند و در استعمار جدید خون ملت‌ها را می‌مکند. آری از چنین تمدنی که نرون خونخوار شهر روم را روسپید کرده است، از این تمدنی که مکبس‌ها و چنگیزها در چپاولگری
به گردش نمیرسند بیزارم. دلم میخواهد دنیایی به وجود آید که احساسات پاک و لطیف بشری جلوه نماید و انسانیت تجلی کند و بشر هم دیگر را به چشم برادری و برابری بنگرد. ارزش انسانها به فضیلت و کار آنها باشد. بله، سازمان ما، سازمان پرافتخار مجاهدین خلق ایران، بر پایه همین عواطف زلال انسانی بنیانگذاری شد. انسانهایی که حاضر هستند از همه چیز خود بگذرند و به ضرورت تاریخ آری بگویند. به قول برادر مسعود، تا در فلک سیاسی و اجتماعی این میهن طرحی نو در اندازند، طرحی آری از طبقات، آری از بهره کشی، آری از جهل، نادانی و اختناق و زنجیر. دوست دارم که با شما از انتخاب خودم بگویم و گذشته‌ای که داشتم، چرا که فکر می‌کنم همه چیز در همین پروسه‌ای که طی کردم و دریافتی که از سازمان کردم می‌توانم شرح دهم. اولین بار اسم مجاهدین رو موقعی شنیدم که 5 سالم بود. اون موقع برادرم راشد در خانه رادیو مجاهد رو می‌گرفت و رادیو مجاهد هر روز سرود طلایه‌داران رو پخش می‌کرد، به طوری که من قسمت‌هایی از این سرود حفظ شده بودم. خیلی زود دنیای کودکی من عوض شد، چرا که برادر دیگرم زاهد سال 62 به دلیل فعالیت‌هایی که با سازمان داشت دستگیر و اعدام شد. بعد از آن دستگیری خواهرم، تحولاتی که ما رو بر اون داشت که از ایران خارج شده و به منطقه مرزی بیایم. دوران کودکی خود را در اشرف گذراندم. در نهایت به دلیل جنگ خلیج مادرم مثل مادرای دیگه تصمیم گرفت که من رو به خارج بفرسته. من در آنجا به تحصیلات خود ادامه دادم، ولی همواره یک سوال در ذهن من باقی مانده بود. چرا در کشور ما ایران تحولاتی این چنین وجود دارد؟ و چرا برادر من که 26 سال بیشتر سن نداشت اعدام شد؟ این افکار مانند آتشی زیر خاکستر در درون من وجود داشت، تا اینکه یک روز نوار امجدی برادر مسعود رو دیدم. از این همه جرأت و قدرت و شور انقلابی خیلی تحت تاثیر قرار گرفتم و نقطه چرخشی در من شد. احساس کردم که تک تک کلماتی که میشنوم در وجودم مینشیند و من را پالایش میکند، انسانی دیگر میسازد. احساس میکردم که مانند کسی شدم که سالیان خواب بوده و با طنین صدای برادر مسعود به هوش آمدم. مدتی بعد شهادت قهرمان خلق علی اکبر اکبری را شنیدم. احساس کردم که به نقطه جوشش رسیدم. از خودم میپرسیدم او یک جوان 18 ساله بود که تصمیم گرفت به یک ضرورت تاریخی جواب بدهد. من چه کار دارم میکنم؟ در آن ایام با دوستان دیگرم که برخی از آنها با شهادتشان بعدها به ستونهای محکمی برای نسل ما تبدیل شدن صحبت‌ها داشتیم. مجاهدینی مانند امیر نظری، یاسر حاجیان، رحمان منانی، حنیف امامی و سیاوش نظام. ما نسلی بودیم که در دوران خمینی متولد شده و بزرگ شده بودیم و اغلب فقط چند سال کودکی را در ایران گذرانده بودیم. ولی یک چیز در ما مشترک بود: عشق به آزادی، عشق به آرمان آزادی و عشقمان به برادر مسعود. کم کم کوران شرایط و تحولات شخصیت انقلابی ما را شکل داد و گام به گام در مسیر انسانیت قدم گذاشتیم و قدم برداشتیم و از جوانانی پرشور به مجاهدین آبدیده در کوران حوادث تبدیل شدیم. آن چیزی که به من انگیزه طی طریق داد، شناخت جدیدی بود که از آرمان مجاهدین و از خود برادر مسعود پیدا کردم. با ورود به انقلاب ایدئولوژیک مجاهدین و دادن دستم به خواهر مریم، توانستم تازه معنی مجاهد بودن و مجاهد زیستن را فهم کنم. تازه فهمیدم که یک انقلابی با 2 کلمه تعریف می شود: فدا و صداقت. همه چیز همین 2 کلمه است. همه ارزش و جایگاه او در همین 2 کلمه است. ارزش انسان و جایگاه انسان به میزان قیمتی است که برای کسب و حفظ همین 2 کلمه می دهد. 2 کلمه‌ای که 30,000 گل سرخ با خون خود پای آن را مهر کردند. احساس می کنم که در دنیای خواهر مریم همون ارزش‌هایی را یافتم که سید محسن روزی از آن سخن می گفت. احساس می کنم که در حال ورق زدن برگی از تاریخ بشریت هستیم. به خودم می گویم که چه منتی و شانسی بود که با آرمان مجاهدین آشنا شدم و توانستم ارزش‌های انسانی را بشناسم و چه افتخاری بالاتر از این، و هر روز خدا را شکر می کنم که در زندگی خود گم گشته نبودم و می دانم برای چه نفس می کشم و برای چه قلبم می تپد. امروز وقتی که می بینم از نسل ما خواهر نرگس
و خواهر ربیعه از زمره معاونین مسئول اولی هستند، پیروزی آرمان مجاهدین را بر آرمان و جهل و نابودی می‌بینم. افتخار می‌کنم که نسل ما توانست این مسیر را ادامه داده و به کمک آموزگارانی چون خواهر فاطمه و بقیه خواهران و برادران مجاهدم بر تمامی سختی‌ها و موانع غلبه کرده آنها را به حمد و حلاوت تبدیل کنیم. کمثل کلمة طیبه کشجرة طیبه اصلها ثابت و فرعها فی السماء. درود بر سازمان پر افتخار مجاهدین خلق ایران. درود بر بنیانگذاران کبیر محمد حنیف، سعید محسن، ولی اصغر بدی زادگان. درود بر مسعود و مریم. نابود باد رژیم منحوس خمینی. با سلام به تک تک یاران مقاومت در اینجا و با درود بسیار به مناسبت میلاد با سعادت سازمان پر افتخار مجاهدین خلق ایران و باز با درود به انتخاب بسیار خجسته خانم زهرا مریخی به عنوان مسئول اول سازمان و با تبریک به عید قدیر بسیار خجسته. گفتنی‌ها گفته شده، من فقط به یک نکته اشاره می کنم، البته اندکی مفصل، همون که دوست بسیار گرامیم آقای مازندرانی گفتن، اشاره کردم بهش. مجاهد غبار از رخ دین زدود. امروز عید قدیره، عید سالار و پیشوای تاریخی مجاهدین حضرت علی که در تاریخ ایران همه اونهایی که عشق به ایران داشتند در دوران اسلامی، همه شعرای بزرگ نظیر فردوسی، مولوی، حافظ، مظهر اسلام راستین، اسلام محمدی، حضرت علی رو به عنوان پیشوای خود دانستند و اشعار بسیاری در موردش گفتند و زجرها هم دیدن، نظیر فردوسی که حتی آخوند طابران حاضر نشد که در مزار مسلمانان دفنش کنند به اعتبار اینکه شیعه بوده، شیعه علی بوده. خوشحالم که همه اونهایی که برای آزادی ایران در تمام طول تاریخ ایران زجر دیدند، امروز خوشحالند از اینکه بذری که 52 سال پیش حنیف کبیر، سعید محسن، علی اصغر بدی زادگان با خونشون و با کوشششون و با هوشیاری و انقلابیگری بی‌نظیرشون کشتند، امروز به چنین ثمر فرخنده‌ای رسیده. من میخوام یک نکته در تاریخ ایران
بازگو کنم پیوند علی با راهی که فردوسی نشون داده از تاریخ ایران که و سمبلش رستم. مجاهدین بنیانگذار از آغاز بر این نکته پای فشردند که راه خدا از راه خلق جدایی ناپذیره و راه خدا همان راه مستضعفین است و عبادتی از اعتبار و ارزش برخوردار است که در فراسوی در هم شکستن نظاماتی که عمده ترین مانع راه تکاملند سمتگیری کند، وگرنه در محیطی که منافع و حاصل کار مردم تاراج می گردد مثل این زمان در ایران استعدادها به هدر می رود و اصالت هر چیزی پوششی سنگین از دروغ را بر روی خود دارد، بدون برشوریدن و از هم دریدن نظام کهنه صداقت و اخلاق همچون نصیحت و عبادت و هر گونه خردکاری فریبی بیش نیست. از این رو بود که حنیف کمیر و یارانش و همرزمانش و پیشتازان مجاهد خلق بر این فریبی که به نام اسلام در تمام طول تاریخ اسلام در ایران بوده خط بطلان کشیدند و بر علیهش شوریدند. گفتم از پیوند حضرت علی در تاریخ ایران و رستم دستان. یک نمونش مولوی آورده که من اینجا میخونم و امیدوارم خستتون نکنم. زین همراهان سست عناصر دلم گرفت، شیر خدا اسدالله یعنی حضرت علی، شیر خدا و رستم دستانم آرزوست. جانم ملول گشت ز فرعون و ظلم او، تمام فرعونهای تاریخ اسلام و در رأسشون خمینی جلاد، جانم و خامنه‌ای جلاد. جانم ملول گشت ز فرعون و ظلم او، آن نور روی موسی عمرانم آرزوست. زین خلق پر شکایت گریان شدم ملول، آن هایهوی و نعره مستانم آرزوست. مستانی که بر ضد ظلم و بیداد در تاریخ ایران برخاستند و با خونشون راه آزادی ایران رو هموار کردند. یک دست جام باده و یک دست زلف یار، رقصی چنین میانه میدانم آرزوست. در میانه میدان رزم با دشمن، رزمی که 52 سال هست سازمان مجاهدین بی اندکی تزلزل اون را به پیش بردند و به بزرگترین افتخار امروز رسیدند. پیوند
نام شیر خدا و رستم دستان همواره پیوندی بوده که مردم عزیزش داشتند. چرا ایران مهد مجاهدین است و در جای دیگری مجاهدین این چنینی پیدا نشدند؟ چرا ایران زبانش با همه کشتارهایی که کردند برای تغییر زبان به عربی تبدیل نشد؟ به خاطر به هر حال اینکه همونطوری که بارها کسانی گفتن از نویسندگان، به خاطر وجود فردوسی که خودش از دوستداران علی بود. اینه که ما در تاریخ ایران دو اسلام همیشه داشتیم تا امروز. رگ رگ است این آب شیرین و به شور، در خلایق می رود تا نفخ صور. رگ آب شیرین، رگی که از پیامبر حضرت فاطمه، حضرت علی به ایران جریان پیدا کرد و عشق مردم ایران رو برانگیخت. رگی که رگ شوری که از همان آغاز کشتارها در ایران آغاز شد و حجاج ابن یوسف ها، علی ابن عیسی ها، سلطان محمود غزنوی ها، سلجوقیان، تیمور گورکانی، شاه اسماعیل صفوی و تا امروز خمینی و رجالگان پیروش. اونهایی که میگن اسلام مجاهدین همون اسلام خمینی هست، باید دید که آبشخورشون کجاست. مجاهدین 52 ساله بر پیمانی که با خلق و خدایشون بستند استوار ایستادن. استوارم چون درخت پا به جای، پیچک بی خانمانی را بگوی، بی جهت بر دست پای من مپیچ. حسرت نبرم به خواب اون مرداب، کاسوده حسرت نبرم به خواب اون مرداد، کارام درون دشت شب خفته است. دریایم و نیست باکم از طوفان، دریا همه عمر خوابش آشفته است. درود بر حنیف نژاد و بنیانگذاران، درود بر شیر همیشه بیدار مسعود رجوی. درود بر مهر روشن و تابان مردم ایران مریم رجوی و درود بر همه برپادارندگان مشعل آزادی مجاهدین و امروز خواهر مجاهدم زهرا مریخی و تمام هزار زن و هزار گوهر تابناکی که همه چشم و چراغ مردم ایران به اونهاست. و درود بر همه اونهایی که در این راه به شهادت رسیدن و در رأسشون 30,000 شهید مجاهد خلق در تابستان 67. و
درود بر همه برپا دارندگان این مشعل که به زودی در میدان آزادی مشتعل خواهد شد. Mais j'écoutais Mariam tout à l'heure, qui disait aussi quel symbole c'était que de montrer cette force face aux bourreaux en place, face aux tyrans. Et moi j'ai bien vu ce conseil de 1000 femmes face à ces bourreaux, face à ces hommes qui... خانم آن فررا نماینده پیشین پارلمان اروپا از فرانسه در سخنان خود نقش پیشتاز زنان در مجاهدین و شورای مرکزی متشکل از 1000 زن مجاهد خلق را بسیار پرمعنا توصیف کرد و درباره آشنایی خود با مجاهدین گفت: من وقتی در سال 2000 با دوستان شما در پارلمان اروپا دیدار کردم منقلب شدم و به همین خاطر بود که در این مسیر برای ایرانی جدید، در مسیر مبارزه‌ای که سالهاست شما به پیش میبرید، خواستم در کنار شما باشم. آن فررا در ادامه سخنان خود گفت: cette solidarité, cette fraternité qui dépasse les religions, qui dépasse les frontières et qui fait que vous êtes si unis, que vous avez, vous le disiez tout à l'heure, ce dynamisme, cette dynamique et dont on sent qu'elle est prête à abattre des montagnes et que rien ne pourra l'arrêter. Alors oui, c'est important d'être avec vous aujourd'hui. Vous avez toujours cette même vigueur, cette même force, et qu'au moment de votre congrès, moi j'en vivrai un prochainement, mais qui sera certainement beaucoup moins unitaire dans mon propre parti, qu'au moment de ce congrès, vous avez su vous rassembler, vous avez su aussi retrouver vos valeurs, retrouver cet élan pour continuer ce chemin. Ça me rappelle tout ce que vous vivez. Tous les jours, je suis comme ça avec vous dans ce chemin douloureux et que j'essaie de partager aussi auprès de mes amis parce que peu de gens savent ce que vous vivez. Peu de gens connaissent votre combat. Et pour nous, ici, en France, nous qui sommes vos amis, c'est aussi notre objectif de le faire connaître et de le faire partager. Alors oui, ce congrès était important parce que vous y avez rappelé vos valeurs. Mais j'écoutais Mariam tout à l'heure, qui disait aussi quel symbole c'était que de montrer cette force face aux bourreaux en place, face aux tyrans. Et moi, j'ai bien vu ce conseil de 1000 femmes face à ces bourreaux, face à ces hommes qui détestent les femmes libres, qui détestent les femmes qui réfléchissent, qui détestent les femmes qui portent un avenir pour le pays. J'ai trouvé cela admirable. Alors oui, cette force que vous portez, je veux aussi, à ma petite mesure, l'accompagner et vous dire bravo à toutes et à tous. Merci. Et aujourd'hui, quand on regarde l'histoire de l'Iran, vous êtes les meilleurs témoins et les meilleurs représentants de ce qu'est vraiment la civilisation et la culture iranienne. C'est vous aujourd'hui qui représentez fidèlement l'histoire de ce peuple, de ce grand peuple, de cette grande civilisation. Ce ne sont pas les mots... ژان پیر بکه نبرد مجاهدین برای آزادی را گواهی از ارزش‌های فرهنگ و تمدن ایران توصیف کرد و گفت: وقتی به تاریخ ایران می‌نگریم، شما بهترین گواه و بهترین نمایندگان تمدن و فرهنگ ایرانی هستید. شما امروز با امانتداری زیاد تاریخ این مردم بزرگ و این تمدن بزرگ را نمایندگی می‌کنید. ژان پیر بکه در سخنانش گفت: Chers amis iraniens, chers amis et collègues, et 52 ans, l'anniversaire de votre mouvement. 52 ans, c'est la fleur de l'âge pour un mouvement. 52 ans dont, je réfléchissais en même temps, plus de la moitié, vous les avez passés ici parmi nous, en réalité. C'est un mouvement fondamental pour votre pays, mais pas seulement pour votre pays, pour toute la zone géographique qui entoure l'Iran, naturellement. Et les circonstances ont fait que vous êtes retrouvés ici. Et c'est grâce à cela que le compagnonnage aussi s'est établi entre votre mouvement, ce que vous représentez, et ce que nous, ici, nous sommes en France. Nous avons très vite compris quelles étaient
vos orientations et votre mouvement. Mais en même temps, moi, je veux saluer, en 52 ans, cette manière dont vous êtes structuré, organisé, mais aussi renouvelé profondément dans les idées et dans les personnes. Je veux bien sûr saluer la nouvelle secrétaire générale qui est installée, celles et ceux qui l'entourent. Vous avez su très intelligemment renouveler, faire appel à des gens plus jeunes, c'est là aussi très important, et puis comprendre bien le monde dans lequel nous vivons tous. Et aujourd'hui, quand on regarde l'histoire de l'Iran, vous êtes les meilleurs témoins et les meilleurs représentants de ce qu'est vraiment la civilisation et la culture iranienne. C'est vous aujourd'hui qui représentez fidèlement l'histoire de ce peuple, de ce grand peuple, de cette grande civilisation. Ce ne sont pas les mollahs qui aujourd'hui au pouvoir représentent réellement ce pays. Ils ne le peuvent pas. Avec les massacres, avec les horreurs qu'ils font, bien évidemment, ils ne peuvent pas représenter ce pays. Ils n'ont pas, historiquement, ils seront condamnés par ce qu'ils ont fait. Ils seront condamnés par l'opinion mondiale, ils seront condamnés par les faits, ils seront condamnés par les crimes qu'ils ont commis depuis les années qu'ils sont au pouvoir. Et vous, au contraire, vous avez su à la fois intégrer complètement l'histoire de votre pays et comprendre aujourd'hui ce que veut le peuple de l'Iran dans le monde d'aujourd'hui. Et donc c'est la raison pour laquelle, eh bien, nous avons ce compagnonnage depuis des années. Nous vous accompagnons modestement, chacun à notre place, dans nos instances, les uns et les autres, au Parlement européen, au Parlement national, ici dans ma propre ville, lorsque vous avez eu aussi quelques malheurs, je pense notamment en 2003, où effectivement je me suis dressé contre cette ignominie qui vous était faite. Et les faits, d'ailleurs, il a fallu du temps, mais les faits ont démontré qu'évidemment, comme nous l'avions compris, nous, dans le premier instant, dès le premier jour, cette charge inouïe contre des maisons dans lesquelles vous êtes, et nous sommes encore aujourd'hui là, ici, c'était évidemment pour d'autres choses, c'était des signes que tel ou tel gouvernement a dû à un certain moment donner en complaisance aux mollahs. Tout ça, l'histoire l'a retenu. Heureusement, on a su démontrer que ce n'était pas le cas. Mais on vous a fait perdre du temps. On a fait perdre du temps au peuple iranien surtout. On a fait perdre du temps à ce peuple qui revendique la liberté, qui revendique les droits de l'homme, qui veut vivre comme on doit vivre aujourd'hui, dans la solidarité, dans le respect des uns et des autres, dans la laïcité, toutes les valeurs qu'aujourd'hui vous défendez. Je veux avoir une pensée pour nos amis, pour vos martyrs d'abord, et pour tous ceux qui ont perdu la vie ou ont été gravement blessés, en Iran bien sûr, puis en Irak, à Ashraf et à Liberty, ce camp si mal nommé de Liberty. Et je suis heureux que vos frères et sœurs aujourd'hui vivent en paix et en liberté à Tirana. Mais cette victoire doit en appeler d'autres. Et cette victoire, elle n'est pas seulement pour vous-même, elle n'est pas seulement pour le peuple iranien, elle est pour l'équilibre du monde dans cette région du monde. Le monde a besoin pour son équilibre d'un Iran libre, d'un Iran démocratique, d'un Iran laïque. Tout ce que vous représentez, tout ce que vous défendez si bien. Et je dois dire que souvent, vous nous donnez beaucoup d'exemples, et moi je suis très admiratif sur votre organisation, sur votre manière de... On se dit vraiment, si on était parfois aussi organisé, si on était aussi solidaire, on arriverait nous aussi à vaincre des montagnes. Donc voilà, c'est le message d'espoir, c'est le message d'enthousiasme que je veux vous délivrer aujourd'hui. Nous sommes, comme en chaque instant, à vos côtés, et nous vous souhaitons bien sûr, pour l'Iran et pour le monde, le meilleur. Merci à vous, amis. Merci à vous. Les Moudjahidines du peuple et la résistance nationale iranienne, ce n'est pas un parti politique classique, ce n'est pas un mouvement de résistance classique. Vous êtes devenu une légende. Tout le monde, il parle de votre détermination, de votre discipline, de votre solidarité, ce qui est le plus important pour militer dans le monde, pour essayer de changer un peu la vie misérable des peuples. محمد درغام از حزب مرابطون لبنان در سخنانش پایداری و قاطعیت مجاهدین و مقاومت ایران در برابر رژیم
و نظم و همبستگی و وحدت صفوف جنبش مقاومت ایران را ستود و آن را امری ضروری برای تغییر در زندگی هر ملتی دانست. محمد درغام در سخنان خود گفت: این امتیاز بزرگی است که امروز در میان شما باشم. جنبش شما دیگر یک جنبش عادی در جهان نیست. جهانی که دیدیم چگونه خاورمیانه در آن شق شده است. مجاهدین خلق و مقاومت ایران یک حزب سیاسی کلاسیک نیستند. یک جنبش مقاومت کلاسیک نیستند. شما به یک اسطوره تبدیل شده اید. همه جهان در مورد قاطعیت شما صحبت می کند. درباره نظم شما، درباره همبستگی و وحدت شما. امری که برای تغییر در زندگی خلقها ضروری است. ما در حال گرامی داشت 52مین سال مقاومت مجاهدین خلق هستیم و من دوست دارم بگویم که از این جنبش که اینقدر برای خاورمیانه حیاتی است چه انتظاری دارید؟ عجیب این است که بسیاری از داعش و القاعده صحبت می کنند، ولی این واقعیت هم هست که نیروهای ولی فقیه و حزب الله دارند خاورمیانه را به آتش می کشند. ما در کشورمان لبنان 10 سال منتظر شدیم که ارتش حافظ اسد خارج شود. ارتش او وقتی که نخست وزیر رفیق حریری به قتل رسید خارج شد و با تعجب دیدیم که توسط حزب الله جایگزین شد. حزب اللهی که برای بی‌ثباتی لبنان است. حزب اللهی که نقش ارتش بشار اسد را ایفا می کند. معنیش این است که در حال حاضر ما شاهد یک فاجعه در عرصه منطقه‌ای و بین المللی هستیم. به یاد بیاوریم که تروریسم و سوء قصدهایی که سالها پیش در پاریس رخ داد کار رژیم خمینی بود و این سیاست خمینی بود که عملیات تروریستی و ترور را در میان شهروندان اروپایی صادر کرد. این صدور تروریسم سیاست رژیم ایران بود. حال می‌بینم که همه مبارزین خاورمیانه و به خصوص مبارزین کشورهای عربی روی شورای ملی مقاومت، روی جنبش مجاهدین خلق حساب می‌کنند، چرا که شما نقش بسیار مهمی دارید که صلح را به منطقه بازگردانید. خداوند روح شهدا را بیامرزد. خداوند مسیر شما را روشن سازد و به شما قدرت ادامه مبارزه تان را بدهد. از شما متشکرم. Garde l'âme de tous les martyrs, que Dieu éclaircit la route devant nous et que Dieu il vous donne la force pour continuer votre combat. Merci. قبل از هر چیزی 52مین سالگرد تأسیس سازمان مجاهدین خلق ایران و همینطور این رویداد جدید یعنی انتخاب مسئول اول سازمان خانم زهرا مریخی رو در درجه اول به رهبران، کادرها، اعضا و هواداران سازمان مجاهدین تبریک میگم و در درجه دوم به همه مردم ایران به خاطر حمایتی که از این مجاهدین کردن، به خاطر نیروهایی که به مجاهدین دادن و ارزش‌هایی که به وجود اومده در این رابطه همراه با مردم ایران توسط سازمان مجاهدین خلق ایران. اما چند لحظه پیش همرزم عزیزمون آقای محدثین نسبت به شورایی‌ها لطف کردن و فکر کنم تشکر کردن از اینکه این دوره طولانی رو همراه با مجاهدین اومدن تا اینجا پایدار و استوار. من به عنوان یک شورایی که از یک افق دیگه ای اومدم میخواستم خدمت ایشون بگم که احتیاجی به تشکر نیست. من این یه افتخاری بوده که برای خودم قائل بودم در درجه اول که تونستم تشخیص بدم که جنبش آزادی خواهانه مردم ایران و الان جنبش سرنگونی این رژیم ددمنش بدون مجاهدین اصلا امکان نداره. تشخیص همین مسئله در سالهای گذشته بسیار بسیار مشکل بود و کسی که موفق میشد به این نکته برسه، به این نتیجه برسه، این سعادت داشته که در کنار مجاهدین باشه
و مجاهدین هم با آغوش باز اونا رو پذیرفتن. بنابراین این یک افتخار به عنوان یک شورایی. اما آشنایی من با مجاهدین به حدود فکر کنم 46-7 سال پیش برمیگرده. دوستان خیلی صحبت کردن از همین تجربه که چطوری مجاهدین رو شناختن. من اولین بار وقتی دستگیر شدم منو آوردن تهران، ساعت 4:30 شب بود، تو زندان کمیته مشترک ضد خرابکاری که پشت میدان توپخانه بود و اونجا یه مرکز شکنجه یه چیز بود. منو بردن و هل دادن توی سلول که افتادم رو 2-3 نفر که اونجا بودن. سلولی بود حدود ظاهراً 2 متر در 2 متر که چند نفر توش بودن، منتها چیزی ما نمیدیدیم، تو تاریک بود، ساعت 4 شب بود. یکی از اینایی که اونجا نشسته بود و من چهرهش نمیدیدم گفت که تو کی هستی؟ گفتم من فلانی هستم. یکی کمی مکث کرد گفت بعد گفت من هوادار مجاهدینم. متاسفانه نه چهرهشو دیدم نه اسمشو به من گفت. بلافاصله شروع کرد تجربیاتشو من منتقل کرد. بعد از مدت‌ها که رفتیم به سلولای عمومی، من اونجا چند تا از مجاهدین رو اونجا دیدم، یعنی کسایی که در رابطه با مجاهدین دستگیر شدن. و از همون موقع هم دوستی ما شروع شد. واقعا یک چیز قلبی بین ما به وجود اومده بود که از همون موقع شروع شده بود. یعنی من قبلا اینقدر برام قوی نبود، ولی برخوردای اونا، صحبتاشون، یه چیزی درشون همیشه وجود داشت، اونم نگاه‌های مهربونشون بود به همرزمانشون و کسایی که مقاوم بودن و همینطور چهره‌های مصمم. اینو من تا الان در چهره همه مجاهدین می‌بینم هنوزم. یعنی در یه جمله اگه بخوام بگم، من مجاهد ناامید ندیدم. کسی که چهره‌های اونا رو نگاه میکنه هیچ وقت نمیتونه نتیجه بگیره یا به نظرش برسه که تو این چهره چه چیزی بجز مهربانی و در این حال صلابت و اراده برای پیروزی وجود داره. همینه که مجاهدین هیچ کدومشون برا من، چه اونایی که الان سنشون یک کمی بیشتر چه اونایی که تو سلول دیدم، هیچ کدومشون فرقی با هم نمی‌کنن. یعنی همون جوانایی هستن که اون موقع بودن. الان جاهد اینجا اومده بود داشت صحبت می‌کرد از تجربیات خودش و اینکه چطور مجاهدین شناخته. سخنرانی می‌کرد، من نگاهش که می‌کردم باور کنید همون نگاه، همون صلابت و همون صمیمیتی که تو این نگاه هست من دیدم. اینا چیزاییه که وقتی من صحبتش میکنم باور کنید همینا رو در لحظات از همون ابتدای انقلاب که اومدیم بیرون از زندان و من این مجاهدین این گوشه و کنار میدیدم همیشه شاهد بودم. در کوهنوردی‌های هفتگی مثلا جمعه‌ها خیلی‌ها میرفتن کوهنوردی تو شمال تهران، هر گروهی رو شما میدیدید اونجا بودن میرفتن، منتها مجاهدین همیشه منظمتر از همه بودن. یک خواهری بود به اضافه یک صفی که اینا مرتب میرفتن بالا. این خواهر شعار میداد. من یادم اولین شعاری که در این مورد شنیدم راجع به سعادتی بود. زندانی دو نظام، درود بر زندانی دو نظام، فلان فلان. همینجوری میرفتن، یک لحظه از هم منفک نمیشدن. یک صف منظم، احتمالاً میلیشیا بودن، من دقیقاً نمیدونم، شما خانم شما خوب میدونید میلیشیا بودن، ولی همیشه این مسئله بود. بنابراین اگر الان دیگه نخوام وقت دوستانو بگیرم سر این مسئله، فقط یه جمله میتونم بگم که جنبش آزادی خواهانه مردم ایران با همون تحلیلی که 40 سال پیش بوده، با همون تحلیلی که 30 سال پیش بوده، همون تحلیلی که از اول انقلاب تا الان بوده، بدون سازمان مجاهدین به هیچ جا نمیرسه. همون گونه که الان در حال حاضر جنبش سرنگونی که قاعدتاً مقدمه بر جنبش آزادی خواهانه بدون مجاهدین اصلا میسر نیست. بنابراین در کنار مجاهدین بودن که سهله،
همراهی کردن با اونها که سهله، دنبال روی کردن از اونها هم حتی کمک کردن به اونها یه چیزیه که لازمه سرنگونی و پیروزی این جنبش و رهایی مردم ایرانه. با تشکر از شما.